تو این ویدیو میخوام یه آزمایش خفن براتون انجام بدم. بدون اینکه به آب ذره حرارت بدم یه کاری میکنم آب به جوش میاد. میگی چطوری؟ پس تا آخر این ویدیو نگاه کن ببین چیکار میکنم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. با قسمت دوم از سری آموزش‌های اصول تبدیل در خدمتتون هستم. توی این قسمت میخوام بهتون یاد بدم که یه سیکل تبدیل چطور کار میکنه و همچنین مباحثی که توی قسمت اول بهتون گفتم کجاها به دردمون میخوره. پس بدون معطلی بریم سراغ آموزش. خب ما فهمیدیم که سرما در حقیقت برابر با نبود گرما. پس میتونیم این نتیجه گیری رو بکنیم که برای اینکه بخوایم یه محیط یا یه ماده رو سرد کنیم کافیه که گرمای اون رو ازش بگیریم. حالا سوال پیش میاد که چطوری باید این کار کرد؟ در گذشته برای خنک نگه داشتن مواد غذایی یخچال‌هایی بودن که با یخ کار می‌کردن و کارکردشون به این صورت بود. یک قطعه یخ 10-20 کیلویی رو داخل یه محفظه که آیاق شده بود می‌ذاشتن و مواد غذایی رو هم پایین‌تر از یخ قرار می‌دادن. یخ گرمایی که برای ذوب شدن لازم داشت رو از مواد غذایی که درون محفظه بودن می‌گرفت. بنابراین دمای مواد غذایی پایین می‌اومد و سرد می‌شدن. از طرفی دمای یخ افزایش پیدا می‌کرد و یخ به طور کامل به مایع تبدیل می‌شد و نیاز بود تا دوباره یخ داخل محفظه بذارن. در حقیقت با استفاده از این وسیله گرما رو از مواد غذایی می‌گرفتن و به یخ انتقال می‌دادن و مواد غذایی سرد می‌شدن. بنابراین می‌تونیم واژه تبرید رو اینطور تعریف کنیم که گرفتن گرما از محلی که می‌خوایم اون رو خنک کنیم و انتقال این گرما به یک محیط بزرگتر. راستی یه نکته بگم. حتما تا حالا شنیدید که میگن ظرفیت این چیلر 20 تن تبرید هست یا مثلا اسپریت 24000 میشه 2 تن تبرید. این واژه تن دقیقاً از همین یخ که در گذشته ازش برای ایجاد سرما استفاده میشد گرفته شده. برای ظرفیت سنجی دستگاه تبرید از وات و کیلووات هم استفاده میکنن، اما رایج‌ترین واحد ظرفیت سنجی چیلرها تن تبرید هست. در واقع سرمای ایجاد شده توسط 1 تن یخ در مدت زمان 24 ساعت رو بهش میگن 1 تن تبرید که البته قابل تبدیل به واحدهای دیگه هم هست که الان چند تاشو براتون میگم. مثلا 1 تن تبرید میشه 12000 BTU بر ساعت یا 3.51 کیلووات یا 3000 کیلوکالری بر ساعت. خود واژه آرتی هم مخفف رفریجرنت تون یا همون تن تبرید هست. تو قسمت اول ما به رابطه فشار و دمای جوش پی بردیم و فهمیدیم زمانی آب در دمای 100 درجه به جوش میاد که در فشار 1 اتمسفر قرار داده باشه. این جدول داره روابط فشار و دمای جوش آب رو ما نشون میده. مثلا اینجا نوشته که اگر آب در فشار 42.18 میلیمتر جیوه قرار بگیره تو دمای 35 درجه به جوش میاد. به نظر شما این شدنی هست یا نه؟ میریم با هم آزمایش میکنیم. برای انجام این آزمایش یه بطری شیشه‌ای احتیاج داریم که کاملا هم ایزوله شده باشه و با فشار محیط در ارتباط نباشه. همونطور که می‌بینید من با یه چوب پنبه و چسب این کار رو انجام دادم و تا نصف بطری رو آب کردم. یه گیج فشار می‌خوایم که فشار داخل به ما نشون میده که الان می‌بینید 0 و یک وکیوم پمپ می‌خوایم. خب ما بطری آبمون رو از طریق این شلنگ آبی وصل کردیم به این گیج و از طریق این شلنگ زرد گیجمون رو وصلیم به وکیوممون. به محض باز کردن این شیر ارتباط بین وکیوم و بطریمون برقرار میشه. حالا بریم وکیوممون رو روشن کنیم ببینید چه اتفاقی میفته. خب حالا میخوایم بریم وکیوم پمپمون رو روشن کنیم. فشارمون الان چنده؟ 0. دما چنده؟ دمامون هم هلوش 21 درجه 22 درجه است. اوکی. حالا میریم وکیوممون رو روشن میکنیم. من دوربین میذارم که شما بهتر ببینید. بخاری که از بالا داره میاد دقت کنید. الان یواش یواش شروع میکنه به جوشیدن. حبابات ریزی که تو آب تشکیل شدن ببینید بچه‌ها. دمای ما الان 22 درجه است ولی آبمون داره شروع میکنه به جوشیدن و بخار شدن. جالبه به خاطر اینه که فشار از روی آبمون برداشتیم. از این شیلنگ باید تو وکیوم
الان فشارمون چنده؟ منفی 29 اینچ جیوه هستش، درسته؟ دمامون چنده؟ 22 درجه است. همینطور که میبینید این آب داره میجوشه. الان اگر که پمپ وکیوم رو خاموش کنم چه اتفاقی میفته؟ جوشیدن متوقف شد. دوباره روشنش میکنم. بخاری که بالا، این بخاره رو میبینید اون بالا خیلی جذابه. با توجه به آزمایشی که انجام دادیم، اگر آب در فشار 6.2 میلیمتر جیوه قرار بگیره، در دمای 4.4 درجه سانتیگراد به جوش میاد. حالا فرض کنید آبی رو با این شرایط به داخل یک کوئل مسی به جریان بندازیم و پشت کوئل یک فن قرار بدیم و هوای یک فضا رو که می‌خوایم خنک کنیم رو از روش عبور بدیم. آب داخل کوئل شروع به جوشیدن میکنه و گرمای مورد نیاز برای جوشیدن رو از هوای عبوری از کوئل دریافت میکنه و در نهایت دمای هوای عبوری از روی کوئل پایین میاد. تبریک میگم، ما تونستیم گرمای فضای مورد نظرمون رو بگیریم و به آب داخل کوئل انتقال بدیم و اون فضا رو خنک کنیم. اگر آب رو به این روش برای سرد کردن یک فضا استفاده کنیم، میتونیم بهش بگیم مبرد یا ماده سرمازا. جالبه بدونید که چیلر جذبی دقیقاً به همین روش کار میکنه و مبرد این دستگاه هم آب هست. یه مبرد ماده‌ایه که با جوشاندن به آسانی به بخار و با تخدیر به مایع تبدیل بشه. مبردهایی که به طور معمول تو دنیا استفاده میشن به 3 دسته تقسیم میشن. CFC ها مثل R11 و R12، HFC ها مثل R134، A410، A407C و HCFC ها مثل R22 و R123. خب حالا بریم سراغ سیکل تبرید و ببینیم این سیکل چطور کار میکنه. فرض کنید یک کپسول پر از R22 که به صورت مایع اشباع هست رو داخل یک اتاق با دمای 38 درجه قرار بدیم. این جدول داره رابطه فشار دمای مبرد R22 رو به ما نشون میده. طبق این جدول اگر دمای R22 در حالت اشباع 38 درجه باشه، از فشار معادل H 198.8 PSIG خواهد. از فشار داخل کپسول ما هم 198.8 PSIG هست. حالا اگر شیر کپسول رو باز کنیم، مبرد ما وارد فشار جف که حدود 0 PSIG هست میشه و طبق جدولمون مبرد تو این فشار در دمای منفی 41 درجه میجوشه. پس به محض باز شدن شیر، مبرد به صورت بخار از کپسول خارج میشه و برای اینکه به بخار تبدیل بشه، گرمای محیط اطراف خودش میگیره و محیط اطرافش سرد میشه. حالا میایم بعد کپسول یک کوئل مسی قرار بدیم تا مبردمون از داخل اون عبور کنه. دقیقاً مثل مثالی که برای آب زدیم. هوای عبوری از روی کوئل سرد میشه و مبرد از انتهای کوئل به صورت بخار خارج میشه و زمانی که مایع مبرد داخل کپسول تموم شه، این سیکل هم متوقف میشه. برای اینکه بتونیم از متوقف شدن این سیکل جلوگیری کنیم و باعث تکرار پیاپی اون بشیم، یک راه بیشتر نداریم. اونم اینه که بخار خارج شده از کوئل رو دوباره به حالت اولش برگردیم، یعنی مایع با فشار بالا. پس اگر فشار بخارمون بالا بره و به مایع تبدیل بشه، میتونیم دوباره این سیکل رو تکرار کنیم. برای این کار میایم بخار رو وارد یک کمپرسور میکنیم تا فشار اون رو بالا ببره. پس مرحله اول یعنی بالا بردن فشار انجام شد، میمونه تبدیل کردن بخار به مایع. برای این کار هم بعد از کمپرسور یک کندانسور یا تخدیر کننده قرار میدیم تا بخارمون رو به مایع تبدیل کنه. به همین راحتی. پس مرحله دوم یعنی تبدیل بخار به مایع هم انجام شد. حالا فقط کافیه این مایع رو وارد یه فضا با فشار کمتر بکنیم تا دوباره به بخار تبدیل بشه و سیکل اون ادامه پیدا کنه و متوقف نشه. پس بعد از کندانسور از یک شیر فشار شکن یا به اصطلاح شیر انبساط استفاده میکنیم تا فشار مایع مبردمون رو پایین بیاره که بتونه گرمای محیط رو بگیره و بخار بشه تا برامون ایجاد سرما کنه. به این سیکل میگن سیکل تبرید که تمامی دستگاه خنک کننده تراکمی در دنیا طبق همین قانون کار میکنن. حالا میخوایم خواص مبردمون رو تو نقاط مختلف سیکل بررسی کنیم. در ابتدای اواپوراتور مبرد به صورت مایع با فشار پایین وجود داره. در انتهای اواپوراتور مبرد گرمای محیط رو گرفته و به بخار تبدیل شده. پس مبرد به صورت بخار با فشار پایین وجود داره. در ابتدای کندانسور
مبرد به صورت بخار با فشار بالا وجود داره. در انتهای کندانسور مبرد گرمای خودش رو به محیط انتقال میده و خودش خنک میشه و به مایع تبدیل میشه. پس مبرد به صورت مایع با فشار بالا وجود داره. سیکل تبرید تراکمی دارای 4 جزء اصلی هست که میشه کمپرسور، کندانسور یا تخدیر کننده، شیر انبساط و اواپوراتور یا تبخیر کننده. این قطعات میشن 4 جزء اصلی تشکیل دهنده سیکل تبرید. به پایان قسمت دوم از آموزشمون رسیدیم. ممنونم که تا انتهای ویدیو رو تماشا کردید. اگر این ویدیو براتون جالب بود و آموزنده بود، پس ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید و از ما حمایت کنید که ما هم بتونیم با قدرت بیشتری به کارمون ادامه بدیم. توی قسمت بعدی میخوام یه نگاه دقیق‌تر و عمیق‌تری به سیکل تبرید داشته باشیم و همچنین میخوام انواع کمپرسورها توی صنعت تبرید رو بهتون معرفی کنم. پس حتما منتظر قسمت بعدی ما باشید. تا دیداری دوباره، بدرود.